و امام زمان عجل الله فرجه الشریف تشریف که میارن، انتقام کشته شدن امام پیغمبر خدا را از اونایی که کشتن میگیرن، انتقام اونایی که ظلم به حضرت زهرا کردن از اونها میگیرن، انتقام اونایی که ظلم به امیرالمؤمنین کردن از اونها میگیرن، انتقام اونایی که ظلم کردن به امام حسن مجتبی از اونها میگیرن حضرت حجت. اما من ندیدم بالخصوص، نه تو دعای ندبه نه جای دیگه، این الطالب به دم امیرالمؤمنین، دیدید جایی؟ من ندیدم. مطالبه میکنن این الطالب به دم فاطمه الزهرا، این الطالب به دم المحسن ابن علی، این الطالب به دم رسول الله. اما بالخصوص نسبت به امام حسین، این الطالب به دم المقتول به کربلا.